محمد شفیع خندم، مشاور ارشد پیشین ناتو در افغانستان و تحلیلگر مسائل افغانستان از واشنگتن ما را همراهی می‌کنم. خیلی خوش آمد میگم به شما آقای همدم. چرا با اینکه ما از طالبان تا این لحظه می‌شنیدیم که از یک دولت فراگیر صحبت می‌کرد، اما در عمل دیدیم که اتفاق دیگری افتاد و امارت اسلامی تشکیل داده؟ البته با تصوری که میشد فکر کنم طالبان هم تغییری بسیار جدی نکردند. اعلان حکومتشان را میتوان البته مرد شمول گفت، البته میتوان سنی شمول گفت و حتی میتوان که به پشتون شمول گفت، اما نمیتوان گفت که همه شمول. حتی بعض اوقات بعضی از دوستداران و یا هم حامیان طالبا هم اکنون اعتراض میکنند. من این جملات در صفحه فیسبوک و تویترم نوشته بودم و با انتقادات شدید از حتی حامیان طالبان مواجه شدم، گفتند که حتی پشتون شمول هم نمیشه گفت حکومت یا هم کابینه جدید طالبان، به خاطر که پشتون ها تنها چند تن نیستند، در پشتون ها هم البته اقوام و قبایل متفاوت است که اونا هم حضور خود در حکومت کنونی یا هم در ساختار کنونی نمیبینند. با تاسف که البته با چنین کار طالبان نه تنها به مشروعیت خود لطمه زدن، بلکه به هویت بزرگ منطقوی و جانگرویشان دیده خواهد شد، اونا به او هم لطمه زدن و گفتم میتونم که با تاسف که با چنین کار اینا میتونم که نظام کنونی و حتی تمام افغانستان را منزوی ساخته و در البته تعذیرات متداوم جهانی نگه دارن. با تاسف آقای همدم، شوک اولیه پیروزی سریع طالبان که حالا کم کم داره از بین میره، میبینیم که اعتراضهای مردمی داره شکل میگیره، به احتمال زیاد به دلیل بیانیه قیام عمومی احمد مسعود هم هست این اعتراضها. فکر میکنید تا چه اندازه میتونه این اعتراضها، حالا چه در داخل افغانستان و چه در خارج از اون، توی آینده سیاسی افغانستان مؤثر باشه؟ البته تعدد اعتراضات و همچنان البته وسعت اعتراضات وابسته به اعمال طالبان است، به این مفهوم که اگر طالبان با چنین روشهایی که اکنون اختیار کردن، با چنین برخورد که دارن ادامه بتن، دامنه اعتراضات گسترده تر میشه. نه به این مفهوم که مردم افغانستان حامی یا هم متحد تنها آقای مسعود هستن، جبهه اونا هم مشکلات خود داره، جبهه اونا هم واقعا جبهه فراگیر و ملی نیست، اما مردم از برخورد طالبا، از موقف طالبا و حتی از تشکیلات طالبا که اخیرا اعلان کردن بی نهایت ناراض هستند و حتی از حامیان طالبا بالخصوص پاکستان و گروه آیسای که در کابل رئیس آیسای حضور داره، با او خاطر افغانستان نهایت خسته است. فکر کنیم که این دامنه و این موج نارضایتی ها و مظاهرات نه تنها به کابل شهرهای بزرگ بلکه به شهرهای کوچک افغانستان هم میتونه سرایت و اثر کنه.